به نام خالق هستی. باشگاه 5 صبحی ها، فصل 12، پارت 3. نویسنده رابین شارما، مترجم رضا اسکندری آذر، گوینده مریم سادات جمشیدی. صبحی نو، روزی جدید، آغازی دیگر. لطفاً بلند شو و روزی پر انرژی رو آغاز کن. یکی از محافظینی که گروه 3 نفره‌شان را به داخل سازه تاج محل راهنمایی کرده بود وارد شد و جدولی را از داخل کوله پشتی بیرون کشید. چراغ قوه‌اش را روی آن تاباند تا همه ببینند چه چیز رویش چاپ شده است. نمودار آموزشی که روی صفحه نمایان شد به این شکل بود. آقای رایلی حین اشاره کردن به فاز اول نمودار گفت برای تثبیت یک عادت جدید باید کار رو با مرحله اول یعنی تخریب شروع کنید. با ادامه دادن اون فاز به مرحله دوم این فرایند می رسید که در اون مسیرهای عصبی شکل می گیرن و پیاده سازی واقعی عادت شروع میشه. این همون بخش میانی پر هرج و مرجه و در نهایت همونطور که برای تبدیل کردن هر عادت جدید به شخصیت عادیتون تمرین میکنید به مرحله آخر و فوق‌العاده فرایند میرسید، یعنی تثبیت. طبق داده‌های حاصل از تحقیق دانشگاه لندن کل این تمرین تقریباً 66 روز زمان میبره. سخنران در آموزه‌هایش از این واقعیت قدرتمند با عنوان دوره حداقل 66 روزه نام میبره. 66 روز تمرین برای تثبیت یک عادت جدید در وجودتون. بنابراین بعد از چند روز یا چند هفته یا حتی 2 ماه از تمرین دست نکشید. برای تبدیل شدن به یک عضو از باشگاه 5 صبحی ها حداقل به مدت 66 روز روی وعدتون برای انجام کار باقی بمونید. اون هم تحت هر شرایطی. فقط همین یک کار رو انجام بدید تا باقی زندگیتون به شکل تصاعدی بهتر بشه. این رو از صمیم قلب به شما قول میدم. ببینید تمام تغییرات در ابتدا دشوارن. برای همینه که سخنران اسم مرحله اول رو تخریب گذاشته. اگر در ابتدا دشوار نبود دیگه تغییر واقعی به حساب نمی اومد. این کار قراره دشوار باشه چون قصد دارید الگوهای ذهنی سابقتون رو از نو بنویسید و روشهای قدیمی عملکردتون رو تخریب کنید و همینطور از نو نوشتن برنامه‌های سابق قلبی و احساسی میدونید چرا مقدار سوختی که شاتل فضایی ظرف 66 ثانیه ابتدایی بلند شدن از زمین مصرف میکنه از مقدار سوخت لازم برای تمام دوره چرخیدن در مدار زمین بیشتره؟ هنرمند با اعتماد به نفس جواب داد چون بعد از بلند شدن نیاز داره به نیروهای قدرتمند گرانش غلبه کنه. میلیاردر گفت دقیقاً غلبه کردن به اون نیروهای اولیه و رسیدن به سرعت مورد نیاز برای فرار از میدان جاذبه زمین نیاز به مقادیر متنابهی سوخت داره. اما وقتی اون مرحله رو رد میکنه اینرسی حرکتی وارد عمل میشه و سفینه به حرکت ادامه میده. اولین فاز از ایجاد هر نوع عادت جدید یعنی فاز تخریب دقیقاً مثل همینه. شما باید به عادات ریشه‌دار قبلی، آیین‌ها و حالات عمل کرده سنتیتون غلبه کنید. باید اوج بگیرید و نیروهای گرانشی خودتون رو پشت سر بذارید تا وقتی که اینرسی حرکتیتون وارد عمل بشه. این کار در ابتدا بسیار چالش برانگیز. نمیخوام در باغ سبز نشونتون بدم.
شما ظرف این چند روزی که همراه هم بودید کار بیدار شدن رأس ساعت 5 رو خیلی خوب انجام دادید، اما ظرف این دوره 22 روزه اولیه که در فاز اول قرار دارید به بنبست می رسید. البته هیچ مشکلی نیست، چون این هم بخشی از فرایند تثبیت عادته که تمام افرادی که خواهان رسیدن به بهره‌وری متعالی و زندگی غنی‌تر هستند باید اون رو پشت سر بذارن. برای اغلب افرادی که برای فرضیه سحرخیزی اعلام آمادگی می‌کنند، تک تک روزهای این رو تمرین بسیار دشواره. بارها حس می‌کنن که میخوان تسلیم بشن. از این شکایت می‌کنن که ذاتاً مال سحرخیزی نیستن. اینکه برای این برنامه ساخته نشدن و این کار ارزش درد و رنجش رو نداره. توصیه من در این مورد ساده است. به هر قیمت ادامه بدید. ثبات قدم در آستانه تعالی نشسته. کارهایی که انجامشون از همه سخت‌تره به نظر میاد ارزشمندترین کارهان. این رو به یاد داشته باشید که انجام کارهای حائز اهمیت چیزیه که بزرگترین افراد موفق و قهرمانان تمدن ما قدرتشون رو از اون طریق به دست آوردن. لطفاً این قانون رو هم به خاطر داشته باشید. وقتی مقابل گزینه و تصمیمی قرار میگیرید همیشه گزینه ای رو انتخاب کنید که شما رو بیشتر از سایرین تحت فشار قرار میده، رشدتون رو افزایش میده و موهبت‌ها و استعدادها و مهارت‌هاتون رو از درونتون آزاد میکنه. پس هر وقت احساس کردید میخواید جا بزنید، ثبات قدم به خرج بدید. به زودی به مرحله بعدی میرسید و این حقیقت رو درک کنید که افکار منفی، احساسات آزاردهنده و میل شدید به تسلیم همگی بخش عادی فرایند تثبیت عادت جدید. 22 روز ابتدایی چیزی مثل نوعی شکنجه ملایم به نظر میاد. کارآفرین پرسید، چون مرحله اول درباره تخریب عادات قدیمیه تا عادات جدید بتونن پایه‌گذاری بشن. درسته؟ میلیاردر تایید کرد دقیقاً، در حالی که مشوقانه سر می جنباند اضافه کرد و صرف این که شما قبلاً قادر به انجام کاری نبودید به این معنا نیست که حالا هم نمیتونید انجامش بدید. لازم میدونم حرفم رو تکرار کنم تا ملکه ذهنتون بشه. اگر کار در ابتدا دشوار نبود دیگه تغییر واقعی و ارزشمند به حساب نمی اومد. جامعه ذهن ما رو جوری برنامه ریزی کرده که باور کنیم چون کاری در ابتدا دشواره چیز بدی قراره برامون اتفاق بیفته و با برخورد به دشواری باید دست از انجام اون کار بکشیم و برگردیم به خونه امن روال عادی سابقمون و این روش عمل کرده حاصل میشه. رشد و تکاملی در حد صفر برای رسیدن به اسطورگی صفر. کارآفرین اعلام موافقت کرد. عین حقیقته. تمام کسانی که میشناسم هر روز همون روال قبلی زندگیشون رو تکرار میکنن. حالا شاید نه همه کسانی که میشناسم، اما قطعاً اغلبشون اینطورین. همون افکار، همون رفتارها و همون حرکات. آقای رایلی گفت اینکه اونها قادر به تغییر کردن نیستن حقیقت نداره. موضوع فقط اینه که اونها تعهد ندادن که خودشون رو بهبود بدن و اونقدر روی مسیر باقی بمونن تا علم عصب شناسی، روانشناسی، فیزیولوژی، احساسات و حالات روحی شگفتی ذاتی خودشون رو نشون بدن. میدونید تمام کارهایی که الان به نظرتون راحت میان زمانی براتون دشوار بودن. بعد میلیاردر از محافظ درخواست کرد چراغ قوه‌اش را بدهد و نورش را روی بخشی از مدل یادگیری که به بخش دوم فرایند
تثبیت مربوط میشه نگه داشت. رو به محافظ گفت ممنونم کریشنا. سپس ادامه داد اینجا رو ببینید، تمام تغییرات در میانه راه پر هرج و مرجن. مرحله دوم رو پیاده سازی اسم دادن، چون مثل این که در حال یک جور نوسازی درونی هستید. باید زیربناهای ذهنی سابق فرو بریزن تا زیربناهای بهتری جای اونها بناشن. این مرحله شما رو گیج میکنه، تحت تنش قرار میده و سرخورده میکنه. در این مرحله حتی بیشتر از قبل به جا زدن و کنار گذاشتن تصمیمتون برای پیوستن به باشگاه 5 صبحی ها به عنوان یک تصمیم مزخرف فکر میکنید. آرزو میکنید کاش بشه دوباره به رخت خواب گرمتون برگردید و توی خواب گوسفند بشمارید. فقط این رو بدونید که تمام این حالات خوب و طبیعی‌اند، در واقع خیلی خوبن. اگرچه به چشم خودتون مشهود نیست، در مسیر عادت سازی برای سحرخیزی برای باقی عمر در حال پیشرفتید. اوضاع از اینجا به بعد قرار راحت‌تر بشه، واقعا قرار راحت‌تر بشه. شما در حال گذروندن مرحله دوم این روش اجرایی هستید و این مرحله واقعا پر هرج و مرج و آشفته به نظر میاد، اما واقعیت اینه که شما به طرز زیبایی در حال رشد و نزدیک شدن به سطح جدیدی از عمل کردید. به قول کارل یونگ، روانشناس مشهور، در تمام بی‌نظمی ها نوعی نظم مخفی برقرار است. پس زمانی که شما مشغول تثبیت این برنامه جدید روزانه ارزشمند و ساختن مسیرهای عصبی جدید هستید، کل ساختار مغزتون در حال ارتقا و تغییره. کل سیستم وجودتون داره از نو ساختار بندی میشه. شما واقعا در قلمروی ناآشنایی قرار دارید جوانه میزنید، قدم در قلمروی اقیانوس آبی میذارید. سرزمین‌های جدیدی رو از قابلیت‌های فردی فتح و به جهان‌های سطح بالاتری از بهینه‌سازی بشری دسترسی پیدا می کنید. در این مرحله ترشح هورمون ترس یا کورتیزول در بدنتون افزایش پیدا میکنه. بنابراین به کرات احساس ترس خواهید کرد. تنها اتفاقی که درون مغزتون در حال رخ دادنه اینه که مغزتون مقادیر متنابهی انرژی رو مصرف میکنه. بنابراین در مرحله دوم از فرایند عادت سازی اغلب اوقات احساس خستگی می کنید. حتماً پیامبران و فلاسفه عهد باستان چنین تحول شخصی رو شب تاریک روح لقب دادن، چیزی که زمانی کرم ابریشمی بیش نبود، حالا در بحبوحه هرج و مرج و به طرزی جادویی داره به پروانه تبدیل میشه. عرفاً در نوشته هاشون از تحول واقعی و عمیق به عنوان سفری شامل مرگ‌های کوچک یاد کردن. توی قدیمی باید بمیری تا توی جدید از نو زاده شود. به قول سخنران، برای ارتقا یافتن به سطح عظمت باید فرایند نابودسازی ضعفات رو پشت سر بذاری. اعتراف میکنم که جمله دراماتیکه، اما مربی عین حقیقت رو میگه. در مرحله دوم گاهی حتی ممکنه فکر کنید تمام زندگیتون داره از هم میپاشه، اما حقیقت اینه که تمامش داره به هم متصل میشه و حتی بهتر از قبل میشه. همونطور که قبلا یاد گرفتید، ادراکات بشری شما اغلب اوقات با واقعیت یکی نیست. موضوع فقط اینه که شما دنیا رو از پشت یک عدسی میبینید. واقعیت اینه که توهم امنیت اغلب اوقات خیلی مهلکتر از برخاستن و رفتن به سوی تعالی فردیه.
باید حدود 22 روز در مرحله دوم این فرایند باقی بمونید و بدونید که پاداش وصف ناشدنی در راهه. هنرمند وارد بحث شد. خیلی از حرفاتون خوشم اومد. بعد به خودش قول داد من عادت سحرخیزی رو برای باقی عمرم تثبیت میکنم، حتی اگر این کار من رو به کشتن بده. میلیاردر ساکت شد. سپس ادامه داد من این فرایند پوست اندازی و تحول رو بارها و بارها تجربه کردم. هر بار که میخوام عادت جدیدی رو تثبیت کنم یا مهارت بزرگتری رو به دست بیارم یا باور پیشرفته‌ای رو درونم ایجاد کنم، وارد این چرخه مرگ و تولد مجدد میشم. و باید بهتون بگم گاهی حس میکنید دنیاتون داره به آخر میرسه، گاهی خیلی ترس براتون میداره، برای مدتی خیلی احساس خستگی میکنید و به واسطه نجواهای تاریک نفستون دچار سرگشتگی میشید. حتی بعضی وقتها حس میکنید دارید دچار جنون میشید. برای همینه که عده کمی این کار را انجام میدن و عده معدودی به سطح نادر عملکرد متعالی میرسن و در سطح جهانی روی جامعه اثرگذاری میکنن. این ورزش سلحشوران واقعی و کامله، نیازمند مقادیر عظیمی شهامت، اعتقاد و قدرت شخصی در حد غیر معموله. شما تمام این خصوصیات رو در وجودتون دارید، فقط باید تصمیم به کارگیری اونها بگیرید. همونطور که قبلا گفتم با تمرین و شکیبایی کار به کل راحت‌تر میشه و در نهایت به حالت خودکار در میاد. میلیاردر در حالی که مثل یک مربی راگبی مشوقه کف دستها رو به هم میزد گفت خیلی خوب رفقا، میدونم که به شکل زیبایی دارید مطالب رو میگیرید، پس بیایید ادامه بدیم. در مسیر پیاده سازی عادت جدید از طریق شکستن الگوهای قدیمی که در مرحله یک اتفاق میفته باقی بمونید. بعد در مرحله دوم کار رو با شکل دادن مدار جدید در مغزتون که به واسطه نور پلاستیسیته و ایجاد مسیرهای عصبی بهتر در هسته احساسیتون انجام میگیره ادامه بدید. اگر این کارها رو انجام بدید مطمئناً به مرحله سوم یا بخش نهایی عروجتون میرسید. مرحله تثبیت، یادتون باشه تمام تغییرات در ابتدا دشوار، در میانه راه پرهرج و مرج و در انتها زیبا هستند. میلیاردر مکث کرد، لبخند آرامی زد و نوک انگشتان دستها را به نوک انگشتان پاها رساند. مجدداً پوست بین انگشتان دستش را بوسید و بعد ادامه داد مرحله نهایی جاییه که همه چیز در کنار هم جمع میشن و شما میتونید مزایای تعهد فوق‌العاده‌تون رو برای تبدیل شدن به یک عضو دائمی باشگاه 5 صبحی ها تجربه کنید. شما در حال نزدیک شدن به انتهای دوره تقریباً 66 روزه‌ای هستید که مغز و خود بشر برای تثبیت یک عادت جدید بهش نیاز داره. پس حالا وقت موفقیته. شما اختلالات اولیه رو پشت سر گذاشتید. مسیر خطرناک و پرهرج و مرج فاز میانی رو به انتها رسوندید و قوی‌تر، ماهرتر و صمیمیتر با ذات شکست ناپذیر و متعالیتون از اون بیرون اومدید. حالا شما به نسخه بعدی خود متعالیتون تبدیل شدید. حالا با قدرت پرشکوه خودتون به عنوان الگو قادر به قدم گذاشتن به عرصه‌های بزرگتر و اثرگذاری روی افراد بیشترید. حالا برای این دنیا مفیدترید، چون بخش اعظم قهرمانی ذاتیتون رو تحت اختیار گرفتید.
تمام تلاش‌های سخت، فداکاری‌ها، رنج‌ها، ثبات قدم دقیق و شهامت درخشانتون در این مرحله جمع شده و عادت جدیدی که مشغول کار کردن روی اون بودید در سطح روانی، احساسی، جسمی و روحی درونتون تثبیت و به روش عادی جدیدتون تبدیل شده. هنرمند حیران پرسید روش عادی یعنی بعدش زندگی آسون میشه؟ میلیاردر یک باره روی کف مرمرین تاج محل افتاد و شروع کرد به انجام شنای استقامت. مثل بوکسوری در حال تمرین برای مسابقه اصلی به نظر می اومد. کارآفرین انگشت به دهان پرسید حالا دارید چه کار می کنید؟ و بعد با خودش گفت از اون هم که فکر می کنید دیوونه تره. خیلی دوستش دارم. میلیاردر گفت هدف اصلی حیات رشد کردنه، یعنی خودت رو به طور مستمر تحت فشار قرار بدی تا قابلیت‌های بیشتری از تو نمود پیدا کنه. شنای استقامت روزانه نه تنها من رو در مسیر بهینه‌سازی مستمر برای رسیدن به تعالی نگه می‌داره، همچنین روش عالیه برای اینکه احساس جوانی، شادی، سرزندگی رو در خودم حفظ کنم. ملال زدگی روح انسان رو میکشه. دولتمند صنعتی از جا بلند شد. برای یک برنده قلعه هر کوه پایه کوه بعدیه. پیاده سازی یک عادت جدید عالی فرصتی شاخص ایجاد میکنه برای شروع عادت بعدی. میدونید من روزانه 1000 تا شنا میرم. تمرین فوق‌العاده‌ایه. یکی از بهترین هاست. خیلی هم ساده است. بدنم رو روی فرم و عضلاتم رو قوی نگه میداره. برای بالاتنم خوبه و عضلات سرینی بزرگ بدنم رو به کار میگیره. میلیاردر جمله آخر رو با قیافه عجیبی که به خودش گرفته بود ادامه داد. اما انجام روزانه 1000 شنای استقامت همچنین تشریفاتیه برای اینکه بهم یادآوری کنه که باید مسیر رو به جلو ادامه بدم، به رشد کردن ادامه بدم، به ارتقا دادن چارچوب‌های ذهنی، قلبی، سلامتی و روحیم و ادامه دادن صعودم به سمت بهترین نسخه خودم ادامه بدم. حقیقتش هیچ ترسی از شکست خوردن ندارم. اون هم بخشی از فرایند یادگیری پروازه. تنها وحشتم از اینه که رشد نکنم. کارآفرین گفت منظورتون رو گرفتم و با عجله توی دفترچه‌اش یادداشت برداشت. بعد میلیاردر انگشت اشاره رو در عرض مدل یادگیری حرکت داد و روی قسمت نقطه حالت خودکار نگه داشت. واقعیت هیجان انگیز اینه که با رسیدن شما به نقطه حالت خودکار دیگه برای بیدار شدن رأس ساعت 5 نیاز به هیچ قدرت اراده‌ای ندارید. به کارگیری این رژیم جدید در سیستم عامل وجودتون کامل شده. بیدار شدن قبل از سپیده دم به ذات ثانی شما تبدیل میشه. براتون خیلی راحت میشه و هدیه واقعی که ظرف اون دوره حدوداً 66 روزه به خاطر تعالی و از خودگذشتگیتون دریافت میکنید. اینه قدرت اراده‌ای که ازش برای پیاده سازی عادت سحرخیزی استفاده میکردید. حالا موجب آزادسازی یک رفتار متعالی دیگه شده. پس حالا فرصت این رو دارید که بهره‌وری، کامیابی، شادی و موفقیت بیشتری رو تجربه کنید. به طور مثال این راز مخفی تمام ورزشکارهای حرفه‌ایه. اینطور نیست که اونها در مقایسه با افراد عادی انضباط فردی بیشتری
داشته باشند. موضوع اینه که اونها به مدت 66 روز برای کنترل تکانه های ذهنیشون روی تمام داشته هاشون سرمایه گذاری می کردن تا زمانی که عادت برنده درونشون تثبیت می شد. بعد از اون قدرت ارادهشون رو به سمت هدف جدیدی تغییر جهت می دادن که سطح خبرگیشون رو ارتقا می داد. یعنی سراغ تمرین دیگه‌ای می رفتن که بهشون کمک می کرد سردمدار زمینه حرفه‌ایشون باشن و به پیروزی دست پیدا کنن. روش بازی افراد حرفه‌ای اینه پیاده سازی یک عادت از پی پیاده سازی عادت دیگه به مرور زمان رفتارهای برنده اونها به حالت خودکار در میاد، نظاممند میشه، تثبیت و ریشه دار میشن. وقتی اتصال عصبی لازم ایجاد میشه دیگه برای ادامه دادن عادت تلاشی نیاز نبود و این ابرستاره ها عادات برنده رو اونقدر تکرار میکردن که به جایی میرسیدن که فراموش میکردن چطور نباید اون کارها رو انجام بدن. کارآفرین نظر داد یعنی به جایی میرسن که انجام عادت از انجام ندادنش راحت تر بود. درسته؟ میلیاردر جواب داد کاملا درسته. هنرمند هیجان زده شده بود. این مطالب به شخصه برای من و کارم به عنوان یک نقاش خیلی ارزشمنده و برای اینکه این فرایند رو به طور کامل درک کنم هر کدوم از این 3 مرحله تخریب، پیاده سازی و تثبیت حدود 22 روز طول می کشن. درسته؟ درسته. و بعد از حدود 66 روز به صورت یک برنامه روتین خودکار در میاد. این همون نقطه حالت خودکاره، چون عادات ما حدود 9 هفته وقت میخوان تا تکمیل بشن و بعد از 1 هفته از بیدار شدن رأس ساعت 5 دست بر ندارید. وقتی که برنامه در میان راه به هرج و مرج و آشفتگی کشیده میشه ازش دست نکشید. با وجود تمام چالش ها و آزمون های بیوقفه مسیر تمرین رو ادامه بدید. درست همونطور که شاه جهان در دوره‌ای که خودش و کارگرهاش مشغول بنا کردن تاج محل و تبدیل کردنش به یکی از عجایب 7گانه دنیا بودن عمل کردند. تعالی نیازمند شکیبایی و نبوغ نیازمند زمان. همزمان با طلوع خورشید 1 ساعت به خودتون تخصیص بدید و در این مسیر ثابت قدم بمونید و وقتی توده مردم خوابند به توسعه دادن 4 امپراتوری درونتون ادامه بدید. امپراتوری هایی که با بنا کردنشون میتونید امپراتوری های بیرونی رو که قلب های بزرگتون آرزوی محقق کردنشون رو دارن خلق کنید. ندای کائنات رو نادیده نگیرید. ندایی برای گسترش دادن کاملترین استعدادهاتون، بزرگ کردن قدرت‌های تماشاییتون، مضاعف کردن شادیتون و کشف بهشت آرامش درونی که هیچ رخداد بیرونی نمیتونه باعث نقصانش بشه. دوستان من، این روشیه که میتونید از طریق شکست ناپذیر و استاد مسلم زمینه حرفه‌ایتون بشید و بعد از این طریقه که میتونید به شکل منحصر به فرد و خاص خودتون به یکی از عجایب دنیا تبدیل بشید. گل از گل کارآفرین شکفت. خیلی خوشم اومد. براوو. خیلی مفید بود. حالا معلوم شد که چرا افراد انگشت شماری عادات لازم برای رسیدن به تعالی رو دارن، چون مردم عادی به اندازه کافی به هدفشون متعهد نمیمونن تا نتایج اولیه رو ببینن. میتونن این کار رو بکنن ولی نمی کنن. میلیاردر به قصد اعلام موافقت گفت بله، برای همینه که اطلاعات آموزش، یادگیری و رشد به این اندازه سرنوشت ساز و مهمن.
توده مردم اطلاعی از این مدل یادگیری و بینش‌های کاربردی که درباره اون براشون فاش کردم ندارن و چون نمیتونن اونها رو به کار ببندن و دانشی که به کار گرفته نشه موجب میشه که نتونید از قابلیت هاتون به عنوان سرمایه استفاده کنید. همه ما برای پیروزی خلق شدیم. حالا هر راهی که برای تعریف کردن پیروزی انتخاب کنیم، نکته غم‌انگیز اینه که اغلب ما هیچ وقت در زمینه فلسفه و متد شناسی که سخنران به من یاد داد آموزش ندیدیم. یعنی همون آموزه هایی که حالا دارم به شما انتقال میدم. اطمینان حاصل کنید تا جایی که میتونید مردم رو از کار سخنران آگاه کنید. ازتون خواهش میکنم به این طریق میتونیم به مردم کمک کنیم تا قلمروی تاریک بی‌علاقگی، رضایت به حد متوسط و کمبود رو ترک کنن و قدرت ذاتیشون رو برای انجام کارهای حیرت انگیز با باقی مونده عمرشون پیدا کنن. خداوندا، ما باید این دنیا رو به جای بهتر، سالمتر، امن‌تر و پر عشق‌تر تبدیل کنیم. کارآفرین و هنرمند با هم قول دادند. حتما کارآفرین لحظه‌ای درنگ کرد تا ذات فراموش ناشدنی محیط پیرامونش رو تماشا کنه. او کنار مردی ایستاده بود که طی یک ماجراجویی عجیب، زیبا و شگفت‌انگیز و آن هم کاملا غیر منتظره عاشقش شده بود. او داخل یکی از عجایب هفتگانه دنیا واقع در هندوستان ایستاده بود، سرزمینی که همیشه آرزوی دیدن مناظر حیرت آور لذت‌های بیگانه و مردم خاص و خارق العاده‌اش را داشت. کمی به آنچه در زندگی معمولیش ظهور کرده بود اندیشید. دسیسه ها، دزدی ها، بیوفایی ها و خیانت ها. در آن لحظه خندید، نه از آن خنده های زورکی که خیلی از ما در جلسات تجاری می کنیم. همان جلساتی در آنها آدم های خوب در ترس مطلق ماسک های اجتماعی به چهره می زنند تا همرنگ جماعت شوند و قدرتمند و باحال به نظر بیایند. نه این شادی آشکار شخصی بود که همان موقع یکی از گنجینه های حقیقی زندگی خردمندانه را کشف کرده بود. کارآفرین در آن لحظه متوجه شد که چقدر مورد لطف خداوند قرار گرفته است. اقدام شرکای تجاریش در جهت غضب شرکت بالاخره یک جوری حل می شد، چون روزگار همیشه روشی برای حل کردن مسائل به بهترین شکل ممکن دارد. البته او یاد گرفته بود که نباید حسهای طبیعی مثل خشم، ناامیدی و گاهی قصه هایی را سرکوب کند که هر از گاه وقتی به وضعیتش فکر می کرد به قلبش می نشست. این فقط وجه طبیعی و بشری او بود، وجهی واقعی و شجاعانه، نه ضعیف، و در عین حال درک می کرد که چیزهایی مهمتر از ثروت، تحسین دیگران و شهرت وجود دارند و همچنین می دانست بسیاری از متوللین در حقیقت به شکل عاجزانه‌ای فقیرند. با خودش فکر کرد هیچ چیز به اندازه شادیم ارزشمند نیست. هیچ چیز به اندازه آرامش ذهنم قیمت نداره. او عشق را یافته بود. هنوز سلامتیش را در سطح عالی داشت. چیزهای بسیاری داشت که بابتشان شاکر باشد. دو چشم برای دیدن زیبایی های این دنیای شگفت، دو پا برای کشف کردنش، غذایی که هر شب روی میز داشت، در حالی که میلیاردرها نفر با شکم خالی میخوابند. سقفی بالای سرشان که پناهش میداد،
کتاب‌های سرشار از خرد توی کتابخانه‌اش داشت که بخواند. شغلی داشت که خلاقیتش را خوراک میداد و همانطور که میلیاردر اغلب اوقات میگفت فرصتی داشت برای رسیدن به تعالی آشکار تا نه تنها خودش از آن منفعت ببرد بلکه به جامعه نیز خدمت کند. و به این ترتیب در آن بنای یادبود پرشکوه که به بسیاری از بازدید کنندگان از سرتاسر دنیا الهام می‌بخشید، همزمان با طلوع آفتاب در آسمان پهناور هندوستان کارآفرین در قلبش کاری را برای انجام یافت که همه ما باید بیشتر انجام دهیم. او بخشید، خصومتش را با سرمایه گذارها رها کرد، رنجشش را از تمام کسانی که بی اعتبارش کرده بودند رها کرد و تمام نومیدی‌های وزینش را نیز رها نمود. زندگی کوتاه‌تر از آن است که مسائلی را زیادی جدی بگیریم و در پایان زندگیش آنچه بیش از همه اهمیت داشت این نبود که آیا آن سرمایه گذارها مالکیت شرکتش را به دست می گرفتند یا نه. مهم این بود که او به چه انسانی تبدیل می شد. مهم کیفیت پیشه‌ای بود که ارائه میداد و اینکه به چه تعداد از مردم کمک میکرد و اینکه چقدر میخندید و چقدر خوب زندگی میکرد. حق با میلیاردر بود. هر انسانی بر اساس سطح آگاهی فعلی و قدرت درونی که میتواند تحت اختیار درآورد بهترین نسخه اش را ارائه میدهد و اگر سرمایه گذارانش عقلشان می رسید بهتر از اینها عمل می کردند. آنها مایه درد و رنجش شده بودند چون در سطوح ژرف و ناخودآگاه خودشان در رنج و عذاب بودند. آنهایی که به دیگران آسیب میزنند از درون از خودشان متنفرند. بله، این طور نگاه کردن به مسائل در تمدن ما چندان رایج نیست، اما شاید به همین دلیل است که دنیای ما با این همه جنگ، خطر و نفرت پر شده است. به این فکر کرد که شاید این دزدهای شرکتی آموزگارانش باشند که توسط ذات بهتر روزگار فرستاده شده‌اند تا تحت فشار قرارش دهند تا به سطحی از ناامیدی و یأس برسد که ناگزیر از تغییر شود و عروج را یاد بگیرد. شاید مطابق با آموزه های میلیاردر تمام آنچه تجربه کرده بود نوعی کسب آمادگی ارزشمند بود برای تبدیل شدن به شخصیت والاتر تا از این طریق از درخشان ترین قابلیت ها و موهبت هایش استفاده کند و وعده های تقدیر متعالیش را طوری درک کند که باعث خدمت به خلق شود. و شاید زمانی که حس می کنیم قرار است تمام دار و ندارمان را از دست بدهیم خود متعالیمان را می شناسیم. این مربی عجیب و نابغه که مقابلش ایستاده بود آقای استون رایلی داشت محتوای قلبش را برایشان بیرون می ریخت. برایشان توضیح میداد که چگونه برنامه هر روزه ساده و در عین حال نه چندان راحت پیوستن به باشگاه 5 صبحی ها میتواند سطح بهره‌وری، کامیابی و رفاه هر آنکه را به کارش ببندد ارتقا دهد. او به تمام وعده‌های بلند مرتبه‌ای که در ملاقات عجیب اولشان در سمینار مسحور کننده سخنران داده بود عمل کرده بود. او ثابت کرده بود که نه تنها در زمینه صنعت بلکه در شرافت و نجابت هم یک خداست. با خودش گفت دنیا به افراد بیشتری مثل این مرد نیاز داره، مردان و زنانی که راهبران نابند، افرادی که نه به خاطر سمت بزرگ و تعهد جایگاه و موقعیتشون بلکه به واسطه قدرت شخصیت،
اصالت تخصص، شفقت موجود در قلب و از خودگذشتگی غیر معمولشون برای اثرگذاری روی زندگی افراد روی اونها تأثیر میذارن. راهبران واقعی مردم رو نه با اعتیاد خودخواهانه به منیت، بلکه با از خودگذشتگی ناشی از خرد متعالی راهبری می‌کند. کارآفرین به یاد سخنان مایا آنجلو شاعر معروف افتاد: آرزویم برای تو این است که ادامه دهی، به بودن آنچه هستی ادامه دهی و این دنیای بدذات را با مهربانی‌هایت شگفت زده کنی. در آن لحظه همچنین تعالیم مادر ترزا به ذهنش رسید: اگر هر کس فقط جلوی در خانه خودش را تمیز می کرد، تمام دنیا پاکیزه می شد و به این ترتیب در آن صبح بسیار ویژه درون یکی از زیباترین بناهای دنیا او نه تنها همه را بخشید، بلکه عهدی با خودش بست، اینکه به شکلی بی سابقه درک کند که بهینه‌سازی فردی بهترین راه برای ایجاد بهبود در وضعیت دنیاست و گسترش دادن نبوغ درون سریع‌ترین راه برای ارتقای رابطه‌اش با دنیای بیرون است. با خودش عهد بست که نه تنها دیگر به خودکشی فکر نکند، بلکه برای باقی عمرش هر روز رأس ساعت 5 بیدار شود و رها از انحرافات پیش پا افتاده، برانگیختگی‌های بی اهمیت و پیچیدگی‌های غیر ضروری، موهبت ساعت پیروزی را به خودش ارزانی دارد. به خودش قول داد به تحت قاعده درآوردن چهارچوب ذهنی، پالایش چهارچوب قلبی، تقویت چهارچوب سلامتی و ارتقای چهارچوب روحیش ادامه دهد. میخواست با وجود تمام بهانه‌ها و منطق آوردن‌های بخش ضعیف و ترسان شخصیتش انجام تمام اینها رو از خودش درخواست کنه، چون لیاقت تجربه کردن عظمت شخصیش رو داشت و چون امید داشت به یکی از قهرمانانی تبدیل شود که دنیا در انتظارش نشسته است. میلیاردر با صدای زیادی بلند فریاد زد: بگذریم، حالا 3 تاکتیک نهایی و کاربردی که شما رو در امر تثبیت عادات جدید یاری میکنن. من وقت زیادی رو روی این موضوع صرف کردم، چون برای موفقیتتون کاملا ضروریه. خیلی سریع این 3 تکنیک رو براتون شرح میدم. تکنیک هایی که تحقیقات ثابت کردن میتونن کمکتون کنن تا عادت سحرخیزی رو دائمی کنید. بعدش از اینجا میزنیم بیرون. چراغ قوه رو بیرون کشید و پرتوی آن را روی سقف اتاق متمرکز کرد. این جملات زیبا به تدریج ظاهر شدند: برای ماندگار کردن یک عادت هرگز آن را به تنهایی پیاده سازی نکنید. آموزگار با یاد دادن مطالب بیشتر از همه یاد میگیرد. درست زمانی که حس می کنید می خواهید جا بزنید، باید به پیشروی ادامه دهید. میلیاردر بار دیگر لبخند زد. تعالیم خیلی ساده این، نه؟ به طرز عمیقی ساده‌اند، چون به طرز ساده‌ای عمیقند. نکته اول به شما یادآوری میکنه که آیین‌ها اگر به شکل گروهی انجام بگیرن عمیق‌تر خواهند بود. به همین دلیله که عضویت در باشگاه 5 صبحی ها اینقدر قدرتمنده. شما قرار نیست این برنامه صبحگاهی رو به تنهایی پیاده سازی کنید. همه ما در این مورد با همیم و خالصانه آرزو می کنیم که وقتی شما رفقا به خونه برگشتید، هر قدر می تونید افراد رو در این باشگاه جمع کنید. افرادی که برای سحرخیزی و انجام کار متعالی و ساختن زندگی‌های فوق‌العاده آماده‌اند. تشکیل گروه‌های پشتیبانی‌اند،
از قدیم الایام، روشی جواب پس داده برای ایجاد بهبود ماندگار بودن. پس لطفاً از این مفهوم هوشمندانه بهره بگیرید. بعد سرفه کرد، کمی سینه‌اش را مالاند، انگار درد می‌کشید. وانمود کرد کسی متوجهش نشده و بعد صحبت‌هایش را ادامه داد. نکته دوم به شما یادآوری می‌کند که فلسفه و متد شناسی رو که از من یاد گرفتید عملاً به دیگران تعلیم بدید. با انجام این کار درکتون از این مبحث عمیق‌تر و متعالی‌تر میشه. تعلیم دادن آنچه بهتون آموزش دادم به دیگران از خیلی جهات به شما سود میرسونه. کارآفرین گفت تا به حال از این زاویه به موضوع نگاه نکرده بودم. میلیاردر به اطلاعاتش رساند این حرفم حقیقت داره و آخرین سطری که روی این سقف میبینید از همه مهمتره. یادتون باشه که ثبات قدم برای هر نوع تعالی ضروریه. دقیقاً در همون لحظه‌ای که حس میکنید دیگه نمیتونید ادامه بدید، فرصتی عالی نهفته است برای شکل دادن سطحی کاملا نو از قدرت ارادتون. وقتی حس میکنید دیگه نمیتونید جلوتر برید، کمی بیشتر ادامه بدید. عضله انضباط فردی شما در این حالت به شکل قابل توجهی قوی تر میشه و درجه عزت نفستون به شکل گسترده‌ای افزایش پیدا میکنه و برای دستیابی به بهره‌وری تصاعدی سردمدار شدن در زمینه حرفه‌ای و خلق زندگی که عاشقش باشید چیزهای کمی از لحاظ اهمیت به پای عزت نفس میرسن. بعد میلیاردر بدون هیچ اعلامی پشتک زد و روی سرش ایستاد. با چشمهای بسته شروع کرد به خواندن سخنی از جرالد سایکس، نویسنده و فیلسوف. هر موفقیت ماندگاری ضرورتاً نیازمند سالها شاگردی متواضعانه و گوشه‌نشینی از جامعه است. میلیاردر در حالی که پاهایش را روی زمین برگرداند ادامه داد: شما دو انسان فوق‌العاده سزاوار این هستید که بهترین نسخه های خودتون رو محقق کنید و به موفقیت های عالی برسید. هرگز با باقی موندن در رخت خواب نرمی که براتون مثل آرام بخش عمل میکنه به قدرت هایی که در درونتون دارید خیانت نکنید. مردان و زنان بزرگ دنیا با لمیدن زیر پتو به بزرگی نرسیدن. به این خاطر به بزرگی رسیدن که رویاهای بلند پروازانه برای خودشون تعیین کردن و برای تحققشون تلاش کردن، حتی با وجودی که توده مردم اونها رو دیوانه میخوندن. تعالی نیازمند زمان، تعهد، فداکاری و شکیباییه، همونطور که تاج محل نشونمون میده و قهرمانی هرگز در یک فصل اتفاق نمیفته. باید عادت بیدار شدن رأس ساعت 5 رو تثبیت کنید. بدون محدودیت زمانی روی برنامه بمونید و هر وقت احساس کردید میخواید جا بزنید ادامه بدید. با این کار به یک اسطوره تبدیل میشید و سرنوشتتون رو به عنوان کسی که ارزش اثرگذاری روی دنیا رو داره تثبیت میکنید. استون رایلی از روی زمین بلند شد، دو شاگردش را در آغوش گرفت و در یک دالان مرمرین ناپدید شد. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.